نظرش هستش به ساینس و علم. نامه اول شماره 23 که در سال اینم دوباره در سال 38 نوشته شده. این همش یعنی نامه ها از شماره 1 شروع میشه تا نامه حدود 700 نوشته میشه تا حدود 6 ماه قبل از خودشون. و اون موقع دیگه آخر سریا دیگه چون نمیتونسته ببینه مینوشته ولی نقطه دیگه نداره. یعنی نامه ها رو که میخونید دیگه نقطه ها رو نمیذاشتن و شما باید بتونید سعی بکنید که فارسی رو بدون نقطه بتونید. و خیلی از دوستاشون میتونستن بتونن. برای من هنوز سخته ولی بذارید نامه شماره 23 رو بخونم. تبدیل میکنیم به همه دوستانمون که تفصیلی را که امروز میخواهم بنویسم راجع به آقای حراتی است که در این دوران علم و صنعت و کشفیات مهمه عالم انسانیت رو میگفت و میخواست با یک شربتی که خودش میساخت بیماران سرطانی را معالجه نماید و اون وقت ما مردم باسواد و نمیدانم چه اسمی بگذارم با دیدن این همه عجایب و غرایب علوم امروزه و موشک‌های شوروی که یکی بعد از دیگری به کره ماه می‌روند و عکسبرداری می‌کنند و اینکه دولت علمیه آمریکا و تمام دنیا میلیاردها خرج می‌کنند که داروی ضد سرطان را پیدا کنند و هنوز موفق نشده‌اند. در چنین موقعی اظهارات آقای حراتی را مردم و دولت علیه مورد توجه قرار می‌دهد و وزارت بهداری را هم مأمور رسیدگی به اظهارات او می‌نماید. یک ماه قبل از آنکه آقای حراتی تصمیم به معرفی خود به جامعه بگیرد، یکی از خواهرهای من که 2 سال از خودم کوچکتر و مدت 2 سال بود به مرض سرطان ریه گرفتار بود، پس از آنکه از هر نوع مداوایی مایوس و بی‌نتیجه شدیم و طبیب معالج میگفت دیگر معالجه اثری ندارد، از او تقاضا کردم اگر موافقت دارد به حراتی مراجعه نماییم. او گفت مریض که از بین خواهد رفت، این کار را هم بکنیم. برادر بزرگتر من که به واسطه بازنشستگی کار زیادی نداشت، خواهر مریض ما را هم او به منزلش آورده و از او سرپرستی می‌نمود، خودش به راه افتاد و به منزل حراتی رفت و او را به منزل دعوت نمود. بلافاصله حراتی هم به منزل آمده، مریض را دید و از شربت معهودی که همراه داشت او خورانید و اظهار امیدواری هم نمود که معالجه خواهد شد. روز دوم که حراتی آمده بود ضمن صحبت‌های خود با دوبروتی که به آستین خود میانداخت اظهار نمود که میخواهم در روزنامه‌ها اعلام کنم که مریض‌های سرطانی بدانند داروی آن را من کشف کرده‌ام و رایگان به اختیار مریض بیچاره میگذارم. وقتی این فرمایش را فرمودند من با عبارت صریح گفتم آقای حراتی این کار را نکنید و بگذارید هنرنمایی شما دهن به دهن گفته شود، زیرا این طریق برای شهرت خودتان هم بهتر خواهد بود. ضمناً اطباء هم که بالطبع با این عمل شما مخالف هستند به مخالفت با شما بر نخواهند خواست. و مخصوصا این جمله را اضافه کردم و به او گفتم ما با آن علاقه‌ای که به خواهرمان داریم چون راه دیگری جز این عمل شما نداشتیم به شما ملتجی شدیم و اگر هم او معالجه شود بسیار متشکر و سپاسگزار خواهیم بود، ولی به صراحه به شما میگویم که من نمیتوانم برای این عمل شما علم را زیر پا گذارده و بگویم دانشمندان دنیا با آن همه عظمت و مراتب فکری که دارند نتوانستند این دارو را کشف کنند و شما در این مملکت گل و بلبل که دائما همه چیزش از دنیای خارج است با یک گیاه این دارو را کشف نموده و جایزه نوبل را هم خواهید. البته در مقابل این مطالب جوابی نداد و 2 روز بعد هم خواهر ما به سرای باقی شتافت و بلافاصله مثل اینکه این صحبت‌ها مهم بود دیدیم اعلان آقای حراتی در روزنامه‌ها منتشر شد و با جار و جنجالی که همه آقایان اطلاع دارند برپا کردیم و سفاهت و نادانی ما را که مدتی از نظر دنیا دور مانده بود دوباره به جوانیان عرضه آشکار بود. جز این که بگویم با این پیشامدها مصلحت خداوند اینطور قرار گرفته که این ملت 6000 ساله باید در بدبختی و بیچارگی زندگی کند، چیز دیگری به عقلم نمیرسد
و جز استغاثه به درگاه او راه و چاره نمید. این شماره 500 در 29 دی 60 نوشته شده، یعنی سال 60 که 3 سال بعد از انقلاب و برمیگردیم دوباره به همون ثبت تا یه جوری دیگه. اینجا حالا یک مرد 86 ساله داره. شماره 500 دنبال 435، یعنی همه اینا به هم ربط داره که مثلا این نامه رو میخونی بعد بریم اون یکی نامه رو. گاهی که تنها هستم و افکار دور دراز به مغزم هجوم می‌آورد، چون حالت تأسف و تأثر پیدا می‌کنم برای اینکه بغض خود را به قول معروف بترکانم، کاغذ و قلم در دست گرفته مکنونات خود را یادداشت می‌کنم. امروز افکار من متوجه بدبختی و ذلت ما مردم این کشور شد که به واسطه جهل و بیسوادی دنبال موهومات و ورد و جادو و پیدا شدن معجزه‌های امام‌ها می‌روند و با اینکه تجربه و تاریخ به خوبی نشان داده است که این قبیل افکار که از مغز پوک عمامه به سرها خارج شده مردم بیسواد عامی را دچار تنبلی و تنپروری نموده و می‌خواهند به وسیله دعا و اوراد آسایش زندگی داشته و از کار و فعالیتی که دنیای امروز در پیشرفت امور و اختراعات کوچک و بزرگ خود دارند عبرت نگرفته و راه آن را دنبال کنند. تمام پیشرفت‌های دنیا را هم با چشم باز می‌بینند ولی توجهی به آنها نداشته همان حرف‌های مهم آنها را سرمایه زندگی خود قرار می‌دهند و روز به روز بدبختی و نکبت زندگی را بیشتر می‌کنند. برای اینکه پیشرفت دنیا را از حیث علوم و اختراعات در همین مدت زندگانی و عمر خودم نشان بدهم، آنچه خود دیده و دچار آن بوده‌ام می‌نویسم. یکی اینکه در سنون طفولیت که گویا 13 یا 14 سال داشتیم، به اتفاق برادر مرحوم بزرگترم محمد مبشر دچار بیماری حصبه شدیم که هر دو نفر را در 2 رخت خواب پهلوی هم در اتاقی افتاده بودیم. دوایی که به ما می‌دادند فقط آب رحمت بود، خواندن دعا و اوراد و مادرمان بالای سر ما بود و هیچ نوع دارو و درمان دیگری حاصل نبود. پس از بیش از 20 روز یا کم و بیشتر خود به خود به واسطه قره جوانی بهبود حاصل نموده و رخت خواب را ترک کردیم و یا اگر کسالت‌های دیگری هم پیدا می‌کردیم دوای منحصر به فردی میسر نبود و بیشتر روغن کرچک و فلوس و سلفات و سود بود. حالا ملاحظه بفرمایید در ظرف این مدت یعنی 50 سال اخیر چه پیشرفت‌هایی در طب حاصل نموده‌اند که انواع بیماری‌ها را با تدریج چندین نوع آمپول معالجه نموده و بیمار را از مرگ نجات می‌دهند. همین معالجه قلب امروز را که در آمریکا عمل می‌شود و از رگ‌های پای اشخاص رگی را جدا نموده و به قلب پیوند می‌کنند و مریض را از مرگ حتمی خلاص می‌کنند خبر کوچکی است. در 20 سال پیش نسل بشر که در 20 سال پیش نسل بشر قادر به فهم آن بوده است و این یکی تنها نیست که اگر بخواهم شرح اختراعات دنیای غرب را در این 80 سال اخیر شرح بدهم به قول معروف مثنوی 70 من کاغذ می شود. شما را به خدا ملاحظه فرمایید این همه تسهیلات که برای سلامتی نوع بشر فراهم شده است به طوری که دوباره نوشتم ما مردم بی‌سواد به بی‌اعتنایی گذرانده و در قبال ورد و جادو و معجزه امامزاده و امامزاده‌های دیگر برای رفع گرفتاری‌های ما درخشیم. خداوندا جز توسل به دامان تو راه دیگری ندارم و خودت به ما رحم. این در شماره 518 است. در مورد ناصرالدین شاه. شماره 518 سال 14/4/60 به فرموده سعدی ندانم کجا خوانده‌ام در کتاب. این ندانم کجا خوانده‌ام در کتاب که ابلیس را دید شخصی به خواب، یعنی اینا مثلا یه بیت فقط شعر رو میگن دوباره ادامه میده ولی تمام همون باید بره آدم بخونه اونها رو که چقدر همون داستان تعریف خودش قشنگه.
ولی به فرموده سعدی ندانم کجا خوانده‌ام در کتاب که در دوران اخیر سلطنت در دوران آخر سلطنت ناصرالدین شاه روزی در غار راه آهن تهران، غار میشه ایستگاه، در غار راه آهن تهران در میان جمعیت مسافرین نزاعی در گرفت که زد و خورد زیادی شد و در نتیجه مقدار متناوبی از اساسیه و لوازم و در و پنجره غار خراب و شکسته شد. پس از این واقعه نماینده کمپانی به شاه مراجعه نموده و مبلغی در حدود 1000 تومان خسارت والده به کمپانی را مطالبه نمود. البته آن روز هم 1000 تومان خیلی پول. ناصرالدین شاه هرچه خواست با ملایمت کمپانی را از این مطالبه پایین آورده و خسارت کمتری را مورد عمل قرار دهد، نماینده کمپانی زیر بار نمی‌دهد. بالاخره شاه امام جمعه را که دامادش بود خواسته به او گفت بروید و با نماینده کمپانی قرار این کار را بدهید. امام جمعه هم با نماینده مطبوع به منزل رفته مدتی در اطراف مطالبه کمپانی چک و چانه زدند ولی نتیجه نبخشید. کمپانی هم از مطالبه خود شانه خالی نمی‌کرد. وقتی امام جمعه به این مرحله رسید و دید که هیچ موضعی نمیتواند با کمپانی کنار بیاید، محرر خود را صدا کرد، کسی که تحریر می‌کرد، کسی که می‌نوشته، و گفت الان دستوری صادر می‌کنم که در تمام شهر جار بکشند که از این تاریخ هر کس به راه آهن شهری و راه عبدالعظیم سوار شود دشمن امام زمان است و هیچ کس نباید به آنها سوار شود. نماینده کمپانی را هم مرخص کرد که برود. پس از 2-3 روز که کمپانی متوجه شد خسارت سوار نشدن مردم بیشتر از مبلغی است که از شاه مطالبه می‌کرد، به ناچار لنگ انداخته و از مطالبه سرکنه زد و راه آهن به کار خود ادامه داد. وقتی که امام جمعه مراتب را به شاه گزارش می‌دهد به قدری ناصرالدین شاه خوشبخت می‌شود که بی اختیار یک انگشتر گرانبهای خود را که در دست داشت بیرون آورده و به امام جمعه جایزه می‌دهد و روی او را هم می‌بوسد. در اینجا یکی دو موضوع از پیش دادهای دیگر، این هم داستان شاه ناصرالدین شاه. یکی در مورد قیمت‌ها بگم براتون که این ممکنه جالب باشه. در سال 1302 شمسی شماره 430 ببخشید. در سال 1302 شمسی ابوین به زیارت عتبات رفته بودند، یعنی پدر و مادرش رفته بودن کربلا. دو برادر بزرگم هم یکی در خراسان و سرهنگ هم رئیس نظمیه تبریز و من در تهران و دو برادر کوچکم مانده بودیم که من به وزارت جنگ میرفتم و در صدد بودم حالا که عده ما کم است خانه آب سردار را که خیلی بزرگ بود اجاره داده و خانه کوچکتری اجاره نمایم که پول اضافی هم به مصرف خورد و خوراک برسد. در این خیال بودم که مصباح سلطنه اسدی معروف که بعدها نایب تولیه رضوی و بعد هم اعدام شده بود، اینا یعنی هر کدومشون یه شخصیتی هستن که داستان مصباح سلطنه کسی بود که در موقعی کشف حجاب شد در ایران، این متولی آستان قدس در خراسان بود و مشهد اعتصاب شد که رضا شاه حکومت نظامی در حقیقت اعلام کرد و یه سری کشته شدن اونجا به خاطری که نمیخواستن که کشف حجاب باشه و یا نمیخواستن که عبا و عباده مردم می‌پوشیدن در بیارن و کلاه شاکو بذارن. یعنی به هر صورت آقای اسدی این چیزی بوده که ولی اون زمان قبل از اون اتفاقات بوده و وکیل مجلس بوده. مصباح سلطنه به عنوان وکالت مجلس از مشهد به تهران آمده و خانه می‌خواست و خانه ما را در ماهی 100 تومان اجاره داد که من هم خانه دیگری در کوچه صاحب اختیار به مبلغ ماهیانه 18 تومان اجاره کرده بودم که هم به وزارت جنگ نزدیک بود و همین که تفاوت دو کرایه کمک زیادی به خورد و خوراک و مهمانی کردن ما می‌گذاشت. و هم در آن خانه بودیم که پدر و مادرم از زیارت عتبات مراجعت نموده مدتی در آنجا مسکون بودند تا اینکه مصباح سلطنه خانه آب سردار را خالی کرد و همگی به خانه شخصی پدرم رفتیم. امروز فکر می‌کنم که آن خانه بزرگ ما که شامل بیرونی و اندرونی و استخر و آب جاری بود، ما 100 تومان اجاره داده بود. امروز آن را به 20,000 تومان اجاره می‌کنم. اینو تاریخش رو در سال این نامه رو سال
اگه یادتون باشه در سال 1355 درست قبل از انقلاب 3 سال قبل از انقلاب تاریخ عوض کردن 2535 یعنی این در حقیقت 3 سال قبل از انقلاب بود 4 سال قبل از انقلاب بود که امروز منزل ما رو به 20000 تومان اجاره میکنن تعجب آور است که سال 1303 تا به حال که 1355 است در ظرف این مدت هزینه زندگی چقدر بالا رفته و جان فرسا شده است. در همان اوقات که آن خانه را 100 تومان اجاره داده بودیم طوری به وجد بودم که خود را شخص متمولی می‌دیدم و در واقع همینطور هم بود، زیرا گوشت راسته بدون استخوان را مرحوم بیژنی دوست ما 1 من 6 قران می‌خرید. برای من هم دایی خودم امیر اکرم روغن از کرمانشاه می‌فرستاد که آن هم 1 من 6 قران بود. مسلم است که با این نرخ اجناس اجاره 100 تومان خیلی پول بود. ما هم حق داشتیم که خود را متمول بدانیم. به قول قاآنی چه خوش به ناز تنعم گذشت روزگارها. به حمدالله که اکنون هم دست و دلباز زندگی می‌کنم و خداوند را شاکرم. ببینیم یکی دیگه بخونم که دیگه چون دیگه از وقتم گذشته تموم بود. که من سکی شماره 408 شماره 408 که این در سال 26/12/59 یعنی در حقیقت 2 سال بعد از انقلاب نوشته دوره در همون سن 60 در حقیقت در سن 80 سالگی. و اگر می‌بینید همه چی مثلا روی دفترچه تلفن اگه دیگه کاغذ خالی تو خونه بود ایشون باید یه نوت روش می‌نوشت و همینجوری یعنی اصلا اگه بالای نگاه می‌کنیم دفترچه کاغذ تلفن گاهی از من می‌پرسند چه مسلک و طریقتی داری. جواب می‌دهم مسلک و مرام من طوری نیست که به درد دیگران بخورد و شاید هم اگر برای کسی بگویم با تمسخر و استهزاء مواجه شوم، زیرا مسلک عموم از حدود مادیات خارج نمی‌شود و در هر عملی هم که از اشخاص سر می‌زند برای نیل به مقاصد مادی است، خواه از طریق مذهب باشد و خواه در طریق درویشی و قلمدری. نه این است که خودم هم از این رویه دور بودم، ولی سالهای متمادی عمر در همین رشته مادیات بودم و امروز دیگر تغییر سلیقه دادم. اگر تغییر سلیقه دادم گمان میکنم به واسطه ضعف پیری و سلب قدرت گذشته باشد و به قول معروف بیرون نیامدن بیبی از بیچادری است. به هر حال در وضع حاضر طریقه‌ام خداپرستی است و تمام مذاهب و عقاید عموم را هم محترم می‌شمارم و با مذاهب هم کاری ندارم. دوست دارم اگر دستم برسد یا اشخاصی که در جنبه عرفان بصیرت و معلوماتی دارند آمیزش داشته و کسب فیض نمایند. بدبختانه چون این قبیل اشخاص به دستم نمیرسند خودم هم به واسطه ضعف پیری و بنیه قدرت آن را ندارم که تفحص نموده و معمول خود را به دست بیاورم. ناچار غالب اوقات با مولوی و حافظ بنده پند و بست و عشق ورزی می‌کنم، ولی چه فایده که فرموده های گوهربار آنها را که باید تفسیر بشود نمیتوانم به خوبی درک نموده و مستفیض شوم و اگر بگویم در این مقام خودم را ذره در مقابل خورشید می‌دانم خواننده راه نپندارم. در اینجا برای یادآور شدن عظمت این دنیای بیکران یک رباعی ابن سینا را برای زینت دادن به یادداشتم می‌نویسم و از خواننده رفع زحمت می‌کنم. آن معلم بشریت می‌فرماید دل گرچه در این وادیه بسیار شتافت، یک موی ندانست ولی این موی شکافت. اندر دل من 1000 خورشید بتافت، آخر به کمال ذره‌ای راه. و بعد حالا مثلا اون نام که نوشته 26/12/59 در 27/12/59
این نویسنده نصرالله روحانی در اطلاعات به این تاریخ چون با یادداشت شماره 480 روز گذشته من ترتیب داشت جمع کردم. اینجا ایشون نوشته و به توی مقاله‌ای که آقا نوشته بوده به همین علت آن را نمیتوان اختصاص به دینی و مذهبی داد و برای همین جهت عرفای حقیقی جماعتی نیستند که در قبال ادیان دین یا مذهب ویژه‌ای داشته باشند، بلکه آنان گروهی هستند از اهل ادیان جهان و صاحبان علوم و فنون گوناگون که معنای واقعی دین و حقیقات آدم برای نموده و بیرون از هر تعصب و کوتاه‌فکری گوهر عرفان را یافتند. باید دانست که عرفان حقیقتی است که هر کس با تمام دشواری در به دست آمدنش می‌تواند به دست آورد و این عرفان ربطی به علم عرفان اسلامی ندارد چه آن را از هر دین و علمی می‌توان جستجو کرد. یعنی چون این دیده بوده گذاشته روی نامه خودش سلسله قبل 1000 تا نامه هستش و من حالا گفتم اگه اجازه بدن 4 تا 3 تا یا 4 تا جلسه داشته باشیم ما یه بار اگر دوست داشته باشین یا من نمیدونم که چقدر حالا خودتون بگید به من یا بعدا تماس بگیریم یا هر چی، ولی من فکر می‌کنم که این مسئولیت ما هستش که برای نسل بعدی برای بچه‌ها برای تمام کسایی که بعد از ما برای تمام دوستامون همه کسا این رو بتونیم اگه من بتونم اینو ترجمه بکنم حداقل یه کمکی کنم. و قبل از اینکه تموم بکنم فقط یه فکری بهم زده بود که گفتم که این نامه‌های سلیمان مبشر چیزایی بوده که ایشون نوشته و اون چیزی بوده که ایشون از خودش گفته، ولی در حقیقت هر کدوم از ما یه داستانی داریم که شاید بچه‌هامون نگفتیم، شاید به دوستامون نگفتیم، شاید به اطرافیانمون نگفتیم. برای همین من اگر اجازه بدیم یه چیزی به فکرم رسید دفترچه گرفتم گفتم چرا شماها ننویسید یا چرا هر کدوم از ماها ننویسید. بنابراین اگر اجازه بدید اینا همش عین همه، یعنی همش خالیه، هیچ فرقی نمیکنه بین هیچ کدومشون، ولی به محض اینکه هر کدوم از ما یکی رو برمی‌داریم و داستان‌های خودمون رو بنویسیم یا خاطرات خودمون رو بنویسیم اون دیگه و شخصیت خودش رو پیدا. لازم نیست رو به کسی بدیم، لازم نیست کاری بکنیم، لازم نیست خیلی در حقیقت میتونه این دفترچه رو این کتابیه که شما میتونید بنویسید، همه ما باید بنویسیم برای من راستش بخواید نمی‌دونم چند نفر میاد، یعنی که یعنی در حقیقت بلکه دستتون بدر ولی اگر شما هم بنویسید برای خود، برای دل خودتون، حتی اگر چون میدونم تو این دوره زمانی ما ایمیل می‌کنیم، حتی اگر اون ایمیل رو ما فقط می‌تونیم بکنیم و بذاریم تو برای یک کسی که یه روز این رو میخونه و میدونه که شما قلب تو قلب نمیشید چون این ما نمی‌کنیم و امیدوارم که